و یاد خدا یکی از امور است که میتونه زندگی انسان را عوض کنه. و ذکر خدا هم دو نوع است. یکیش به زبان سبحان الله، الحمدلله، تسبیحات عربه، تسبیح فاطمه الزهرا، یا انواع و اقسام اذکاری که علما تجویز نمودن و ائمه هم تاکید نمودن در مورد اون. مهم ذکر عملی است. شما هر چی به زبان بگید سبحان الله الحمدلله، ولی به یاد خدا اگر نداشتید فایده نداره، هیچ سودی نداره برای شما. اگر میخواید سود داشته باشید، میخواید به طرف گناه کشانده بشید، به خاطر یاد خدا خودتون را نگه میدارید. واجبات میخوای از اون چشم پوشی کنید، ندیدی بگیری واجبات رو، به یاد خدا میافتید، این را جامعه عملی میپوشانید. این خیلی مهم است. مثل این مقررات و قانون دنیوی هستش. شما اگر اسم قانون رو بیارید، جرمش اسمش را به زبان بری فایده نداره. تو موقعی که خودتون را از اون قانون نگه دارید، از خلاف ورزی اون، از تخلف اون خودتون نگه دارید، این فایده داره. ذکر خدا، علما احادیث قرآن یک سری فواید و اثراتی برای ذکر خدا به میان آوردن. اولین فایده فاذکرونی اذکرکم. ما اگر به یاد خدا باشیم، خدا هم به یاد ماست. اون خدایی که به ما نیاز نداره، به ما احتیاج نداره، غنی علی الاطلاق است. اون میگه که اگر ما را به یاد بیاریم، ما تو را به یاد میاریم. ما با عملی خود خدا را به یاد میاریم. خدا هم با نعمتش، با بخششش، با عنایاتش ما را یاد میکنه و مشکلات ما برطرف میشه. دومینه که شیطان از انسان دور میگردد. سومیش انسان آرامش به دست میاره با ذکر خدا. الا بذکر الله تطمئن القلوب. مشکل پیش میاد، انسان تو زندگیش خالی از مشکلات نیست. دو کار کنید تو زندگیتون. اگر مشکلی گرفتار شدید، ذکر خدا کنید. و اگر نعمتی به شما رسید، نعمتی رو به دست و شکر خدا کنید. این دو تا عمل تو زندگیتون داشته باشید و این زندگیتون شب و روز میشه عبادت. شب و روز عبادت به حساب میاد. دو چیزیں اپنی زندگی میں رکھیں. جب بھی کوئی مشکل پیش آئے، خدا کا ذکر کریں. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. قرآن کہہ رہا ہے مدد حاصل کرو کس سے؟ صبر سے اور نماز. نماز کو کہا کیا ہے؟ وہ بھی ذکر ہے. اقیم الصلاۃ لذکری. قرآن کہہ رہا ہے نماز قائم کرو تاکہ اس کے ذریعے میرا ذکر تمہیں مل سکے. و آرامش قلب خیلی مهم است. خیلی هستن اینا خواب ندارن، شب بیداری میکشن، روز و شب نگرانن، پریشانن، ولی اینا اگر از دل ذکر خدا را به جا بیارن، مشکلات و پریشانیشون برطرف میشه. چهارم این ذکر خدا قلب را حیات میبخشد، زندگی نو عنایت میکنه خدا. بعضی موقع قلب انسان مرده میشه یا پایشده مرده میشه به خاطر گناه، به خاطر معصیت، به خاطر دوری از خدا، به خاطر دوری از نماز، به خاطر دوری از اهل بیت. انسان از خدا دور میگردد. ولی ذکر خدا را به جا که میاره، این حیات نو، قلبش یک تازگی به دست میاره. پس هر موقع یک سعی کردیم که هر موقع دیدیم که از خدا